بچه‌ها سلام، امیدوارم خوب باشین. خوش اومدین به یک اپیزود میان هفته‌ای دیگه با من. خیلی زود و سریع امروز میخوایم بریم سراغ کارمون. همونطور که میبینید من خیلی جدی ام امروز میخوایم چیکار کنیم؟ میخوام بهتون نون یاد بدم، ولی از اون نونای خیلی سریعه که میشه بهش از اون القاب خیلی چیز داد. سریع ترین، راحت ترین، خوشمزه ترین، کوتاه ترین، آسون ترین، همه ترین ها رو میشه بهش نسبت داد. خیلی نون راحت و خوشمزه‌ای و اگر آدم نون پختن نیستید و تجربه کمی تو نونوایی دارین، به نظر من یکی از گزینه‌های خیلی هیجان انگیز برای شروعه، به خاطر اینکه واقعا یک نون خیلی راحتیه و از همه مهمتر این که گلوتن فریه و با برنج و آرد برنج و خود برنج درست میشه که این هیجان انگیز ترش میکنه. خب خیلی سریع بهتون بگم که به چه چیزایی نیاز داریم. موادمونم خیلی ساده است و نکته خیلی جالبش اینه که تمام مواد این نون رو میریزیم توی مخلوط کن و توی مخلوط کن درستش میکنیم، بنابراین باز هم ساده ترش میکنه. کل پروسش 1 ربع. فقط تنها بخشی که از شما زمان میگیره اینه که چون ما میخوایم از برنج کامل استفاده کنیم، یعنی من از آرد برنج استفاده نمیکنم، به شما پیشنهاد میدم که این کار رو بکنید، توی نتیجهتون تاثیر میذاره. بنابراین این برنج نیاز داره که خیس بخوره. چه بهتر که بذارید از شب قبل خیس بخوره یا حداقل 1 ساعت خیس بخوره. چه برنجی باشه؟ ما که تو گیلانیم و این برنج هاشمیه، ولی هر برنجی میتونه باشه و در واقع همه برنج ها ویژگی های یکسانی با یک تلرانسی دارن. بنابراین از هر برنجی میتونید برنج قهوه‌ای استفاده کنید، میتونید برنج باسماتی استفاده کنید، میتونید برنج ژاپنی استفاده کنید، یا مثلا اگر خارج از ایران هستید از این برنجای جزمین استفاده کنید که برنجای معطری هستند. بنابراین 350 گرم برنج خشک رو بگذارید چند ساعت خیس بخوره. الان همینطور که میبینید این برنج من خیس خورده. هرچی بیشتر خیس بخوره نتیجه کار ما بهتر خواهد شد. آب میخوایم 210 گرم آب نیاز داریم. یک چربی میخواد این نونمون، حالا هر روغنی میتونه باشه. اگر دلتون یک چیز خیلی معطر میخواد میتونید از روغن مثلا زیتون استفاده کنید، میتونید روغن زیتون بدون بو استفاده کنید، میتونید مثل من از روغن کلزا استفاده کنید، از روغن کنجد، از روغن آووکادو، از روغن نارگیل، هر چیزی که دلتون میخواد. 25 گرم شکر داریم و 14 گرم مخمر فوری. 8 گرم هم نمک نیاز داریم که من اونم الان میکشم. خیلی خوب، اینم 8 گرم نمک و این از مواد اولیه‌مون. خب برنج خیس خوردمون رو آبکش کنیم. بیام اینجا. خیلی خوب، کنم اینجا دیگه آبی نباشه. برنجتون رو بریزیم تو مخلوط کن. هرچه مخلوط کنتون قوی تر باشه، یعنی از این مخلوط کنهای موتور سنگین موتور سنگین تجربه منه، رفتم تعمیرگاه مخلوط کنم خراب شده، این نه قبلیه. بعد بهم گفتش که مخلوط کن موتور سنگین باید بخرید. داشتم میگفتم هرچی مخلوط کنتون قوی تر باشه پروسه ما کوتاه‌تر میشه، چون قدرت بیشتری داریم دیگه. و خب بهتر از من میدونید در این پروسه نیروی حرکتی تولید گرما میکنه و اگر این پروسه بخواد کند و کشدار باشه موادمون رو گرم و گرمتر میکنه. این کجا بر علیه ما تموم میشه؟ ما مخمر فوری داریم و این مخمر فوری فکر کنم هولوش دمای 54 درجه، اگر 2 تا 4 درجه ایشون زنده است و فوت میکنه تو اون دما. بنابراین یک دمای ایدئال داره برای زاد و ولد و رشد و اینا، بین 32 تا 34 درجه است و ما باید حواسمون باشه که دیگه از 40 درجه 41 2 درجه دما بالاتر نره. خب این یه ذره پیچیدگی این بخش کار ماه، یعنی باید حواسمون باشه این دما بالا نره. من چیکار میکنم؟ از دماسنج استفاده میکنم که حواسم باشه که خیلی داغ نشه. شما چه کار میتونید بکنید اگر دماسنج در دسترس ندارید و مطمئنم نیستید که سریع مخلوط کنتون از پسش برمیاد نمیاد، هر چیز اینجوری ممکنه، این رو اول اضافه نکنید که تو اون گرما گیر بیفته. اینو بذارید کنار. ما اول یه ذره این پروسه رو بریم جلو. اگر دیدیم داره طولانی میشه و یه ذره گرما تولید میکنه، منم همین اول اضافهش نمیکنم.
تستش میکنم، دما رو میسنجم. اگر زیر 42 بود اون دقایق آخرین رو اضافه میکنم. اگر نبود یه ذره صبر میکنم دماش بیاد پایین، بعد بهش اضافه میکنم. امیدوارم توضیح واضح بوده باشه. خیلی خوب. 210 گرم آب، 80 گرم چربی روغن، 25 گرم شکر و 8 گرم نمک رو اضافه میکنم. مخمر بمونه. اگه براتون سوالی که آیا از آرد میشه، بله میشه. این نتیجه بهتره. جلوتر بهتون میگم که اگر این شیوه رو یاد بگیرید چه کار هیجان انگیزی میتونید بکنید. اما اگر از آرد استفاده کردید 50-50 میزان آب و آرد. 200 گرم آرد، 200 گرم آب، آرد برنج. 400 گرم آرد، 400 گرم آب. دیگه نیاز مخلوط کنم نیست. اما اگر کل موادتون رو بریزید تو مخلوط کن، نتیجه خیلی ابریشمی‌تر و نرمتری بهتون میده تا اینکه مثلا همینجوری مخلوط کنید. بنابراین باز میتونید تو مخلوط کن بریزید. 1.5 تا 2 دقیقه همین هول و هوش این شوم باید کاملا مخلوط شه، نرم شه و اگر بره بالا این زمان و دستگاه از پسش بر نیاد، دمامون از اون حد مجاز کم کم میزنه بالاتر که اگه بزنه بالاتر وقفه میندازیم که یهو پیوسته بالا نره. اجازه بدید یه ذره بیاد دماش پایین، ادامه. یه ذره دماش بیاد پایین، ادامه. - 23 درجه خوبه، ولی هنوز توش پر از ذرات ریزه. بنابراین ادامه میدیم. مخمر رو هنوز نریختم. دماش الان هستش 25 درجه حدوداً. دلم میخواد که تا 30 درجه هم بره، به خاطر اینکه یک دمای ایدئال برای تکثیر مخمرمون 32 درجه. و الان کاری که میکنم اینه که دیگه الان هیچ اثری از برنج معلوم نیست، یک بافت نشاسته‌ای خیلی بی‌نظیر داره. روشنش میکنم، مخمر رو اضافه میکنم و اجازه میدم یه 30 ثانیه دیگه ای کار کنه که اصلا اون دما نزدیک 30 درجه بشه، که این کمک بکنه که عمل آمدن مخمرهامون هم تسریع پیدا کنه. خیلی خوب. خیلی گرما تولید میکنه. ببینید چقدر جالبه. قشنگ بیش از 10 درجه. بله. خب تقریبا 30 درجه. 29.5 تا. عالیه. خیلی خوب. قالبتون رو بیارین، چربش کنین. تقریبا باید 2/3 قالب رو پر کنید، بیشتر هم نریزید. الان این میزان برای این قالب تقریبا بسه. بیشتر بریزید سر میره بچه‌ها. من الان یه ذره زیاد آوردم که میرزمش توی ظرف دیگه. خب بعد چی کار کنیم؟ بهش فضا بدیم. روش رو میپوشونم. گرمای خود خمیرمون برای هلوش 15 تا 30، اگر هم خیلی دمای فضاتون پایینه ممکن تا 45 دقیقه هم طول بکشه. اگر 2/3 قالبتون رو پر کنید، اجازه بدید تقریبا موادتون تا لبه به لبه قالبتون بیاد بالا. بنابراین روش رو میپوشونم. تو این فاصله شما اگر فرتون برای گرم شدن زمان طولانی نیاز داره، فرتون رو بذارید گرم بشه. 185 درجه بذارید فرتون تو این فاصله گرم بشه. فر من چون توی 5 دقیقه گرم میشه، الان زوده، یه ذره دیرتر این کارو میکنم. خیلی خوب، بهتون برمیگردم. چقدر؟ 1.5 ساعت ببینیم چی میشه. من این دقایق آخر پارچه از روش برداشتم، چون احساس کردم داره میاد به لبه نزدیک میشه و ممکنه بچسبه به پارچه. کاری که باید بکنین اینه که مراقب باشین یک وقتی روی خمیرتون
خشک نشه. بنابراین یا پارچه‌تون رو مرطوب کنید یا تو اون فاصله هر اسکایی یه ذره آب بهش اسپری کنید. الان همینطور که می‌بینید تقریبا تا لبه اومده، یه بافت ژلی داره، زیاد تکونش نمیدم. بعد مراقبت کنیم توش الان پر از حباب‌هایی که درش هوا هست، باعث در واقع اون بافت اسفنجی نونمون میشه. اما قبل از گذاشتن من دوباره روش رو قشنگ آب اسپری میکنم حسابی و میره توی فر برای 30 تا 35 دقیقه. خیلی سریع راحت دیگه. حتما تست سیخ چوبی بگیرید، توش رو مطمئن بشید. یک راهی که بازم اگر از دماسنج در دسترس دارین و استفاده میکنید میتونید از اونم استفاده کنید. دمای مغز نونتون باید مثلا به 95 درجه برسه که مطمئن بشین پخته، ولی چون سخته این کار از سیخ چوبی استفاده کنید. یه نکته مهم دیگه هم اینه که مراقب اوورپروف باشید. یعنی اگر الان دیگه یه ذره دیگه من تعلل کنم و این گنبدی بشه، احتمال این که بره توی فر و اونقدی بیاد بالا که سر بره هم هست و یه ذره تم ترش میشه و حجم بیش از حد میشه. بنابراین اندازه مناسب خیلی مهمه. الان میبینید داره شروع میکنه که یه ذره بیاد بالا، بعد الان کم کم بذاریمش توی فر. منتظرم که فر گرم بشه. توی طبقه پایین مقداری آب میریزم. برو که رفتیم. من 35 رو میگذارم، اما شاید هم زودتر آماده شه، بنابراین حواسم بهش هست. بله، موقع بیرون آوردنشه. من 4 دقیقه زیاد آوردم، یعنی 31 دقیقه شده الان. به به، رنگش که عالیه. بهتره که بمونید کاملا خنک بشه، برش بزنید. به نظر پخته. نکته دیگه که باید بهتون بگم اینه که الزاما این نون فقط و فقط با برنج یا آرد برنج درست نمیشه. میتونید از هر غلات دیگه‌ای هم استفاده کنید. میتونید از گندم کامل استفاده کنید، اون رو بخیسونید به همین شیوه. جوی دو سر، ارزن، عدس، کینوای قرمز، برنج قهوه‌ای، ذرت، تخم کتان، چیزای از این دست خیلی خیلی خلاقانه استفاده کنید. توش میتونید سبزیجات مختلفی بریزید اگر دلتون بخواد. خیلی چیزای شیرین میتونید بریزید، میوه‌های خشک میتونید توش بریزید، سبزی‌های تازه بریزید، هر چیزی که می‌خواید بریزید. فقط چیزی که باید رعایت کنید اینه که نسبت زیاد نباشه. مثلا برای این میزان رسیپی ما حدوداً 50 تا 100 گرم رو در بر بگیره. بیش از اون نریزید که توی اون بافتش تاثیر میگذاره. آخه بچه‌ها نگاش کنید چه بافته. خیلی ماهه، نرم، لطیفه و با آرد برنج همچین کیفیتی. به هر حال میدونید که خیلی سخته، بوشم خیلی هیجان انگیزه. پیشنهاد میکنم که حتما درستش کنید. من یه ذره میخوام بچشم، کوچولو بیاین امتحانش کنیم ببینیم چجوریه. اوه اصلا باورتون نمیشه، خیلی نرم و لطیفه. به خاطر اون خمیرمایه یک بوی عمومی میده، یعنی یه طعم عمومی بهش میده و اون تاثیر خمیرمایه روش کاملا فاحشه. طعمش عالیه. به به. قراره یکی از نونای محبوبتون شه، اینقدر خوشمزه است. بخار کرده. حتما بذارید روی توری و مثل من این کار رو نکنید. حتما بذارید روی توری کاملا خنک شه و بخار نکنه. این نون بی‌نظیر رو که مطمئنم از درست کردنش لذت میبرید. دیدید که چقدر ساده و سریع بود. برای صبحانه خیلی عالیه، با غذا خیلی عالیه و به نظر میتونید هم ساندویچ باش درست بکنید، هم توستش بکنید، هم میتونید سوخاریش کنید و خیلی نتیجه شگفت زده‌تون میکنه واقعا. تا 2-3 روزی هم میتونید توی یخچال نگهش دارید. بعدش بهتره که بذارید توی فریزر یا همون اول بسته بندی کنید، بذارید توی فریزر، منجمدش کنید، هر موقع میخواین در بیارید یخ زدایی کنید. قربونتون، امیدوارم که از این اپیزودم لذت برده باشین.
و مراقب خودتون باشین. تا اپیزود بعدی خیلی زود میبینمتون.